Hello there. سلام. In this short talk, we will look at two short parables. توی این ویدئوی کوتاهمون میخوایم در مورد 2 تا مثل کوتاه صحبت کنیم. The first is Matthew chapter 15. که اولیش توی متی باب 15 صفحه 1275 اومده. And it's a very short parable. که یه مثل خیلی کوتاست. And we know it's a parable because if we just read verse 15 of chapter 15, میدونیم که یه مسئله چون با توجه به آیه 15 باب 15 متوجه میشیم که میخونیم. پتروس گفت این مثل را برای ما شرح بده. So there's been a parable earlier in the chapter and Peter says, explain it to us. خب تا قبل از این آیه 15 تو آیه قبلیش یه چیزی عیسی گفته بود که تو آیه 15 پتروس میگه که این مثل رو برامون توضیح بده. Now the parable is in verses 10 and 11. که خود مثل توی آیات 10 و 11 گفته شده. And we will read it in a second. که حالا به زودی آیات رو میخونیم. But first of all, let's look at the previous 9 verses for the context. ولی بیاین حالا آیات قبلش رو بخونیم که موضوع این بحث دستمون بیاد. So verses 1 and 2. از آیه 1 و 2 شروع میکنیم به خوندن. سپس گروهی از فریسیان و علمای دین از اورشلیم نزد عیسی آمدند و گفتند چرا شاگردان تو سنت مشایخ را زیر پا میگذارند؟ آنها دستهای خود را پیش از غذا خوردن نمیشویند. So they come and say to Jesus, look at your disciples. پس دارن میان پیش عیسی و بهش میگن که به شاگردات نگاه کن. They're breaking the traditions of the elders. و میگن که سنت قدیمیامون و مشایخمون رو زیر پا گذاشتن. They're not washing their hands before they eat. قبل غذا خوردن دستاشون رو نمیشورن. Now, people may like to wash their hands before they eat. خب ممکنه مردم خوششون بیاد دوست داشته باشن که دستاشون رو بشورن قبل از غذا خوردن رو تمیز کنن. But there's nothing sinful in not washing your hands. ولی اگه کسی دستش رو نشوره برای قبل از غذا خوردن این کار گناه به حساب نمیاد. And there was nothing in the law of Moses saying you had to wash your hands before you eat. و حتی توی قوانین موسی هم اگر نگاه کنید هیچ قانونی در رابطه با این قضیه پیدا نمی‌کنه که بگه باید حتما دستات رو تمیز کنی و بعد غذا بخوری. It was a tradition of the elders. یه سنتی بوده که فقط مشایخ و ریش‌سفیدا برای خودشون به وجود آورده بودن. It made them feel good. They could say, look how good we are. We're cleansing ourselves before we eat. و خب این کار بهشون کمک میکرد که حس خوبی داشته باشن و میگفتن که ببینید ما چقدر آدمای خوبی هستیم قبل از غذا خوردن تمیز میکنیم دستامون رو. And now they're trying to look down on Jesus by saying, look at your disciples. They're disobeying these traditions. و همین افکار تو ذهنشون بود و وقتی شاگردای مسیح رو میبینن به عیسی میگن به شاگردات نگاه کن. بهشون تحقیرانه نگاه میکنن و میگن شاگردات رو نگاه کن اینها دستاشون رو تمیز نمیکنن. So let's first of all read verses 3 and 4. این حالا آیات 3 تا 4 رو بخونیم. اما او در پاسخ گفت و شما چرا برای حفظ سنت خیش حکم خدا را زیر پا میگذارید؟ زیرا خدا فرموده است پدر و مادر خود را گرامی دار و نیز هر که پدر یا مادر خود را ناسزا گوید البته باید کشته شود. So Jesus says, okay, let's talk about your traditions. عیسی میگه که خب بیاین پس در مورد سنتاتون حرف بزنیم. And he says, in the law, there is a law from God. و میگه که توی قوانین توی این شریعت قوانینی هستش که از خدا گرفته شده. And that law is you honor your mother and father. و یکی از این قوانینی که خدا داده گفته که باید به پدر و مادرت احترام بگذاری. You respect them, you look after them. باید بهشون احترام بذاری و ازشون مراقبت کنی. But the Pharisees had a tradition. ولی فریسی ها میگفتن که سنتی داشتن. And it's described in verse 5. که توی آیه 5 توضیحش میده. اما شما میگویید اگر کسی به پدر یا مادرش بگوید هر کمکی که ممکن بود از من دریافت کنید وقف خداست. They could say about their money, I'm devoting this money to God. اونا این سنت رو داشتن و میتونستن بگن که من این پول رو وقف خدا کردم. Money which could have been used to support an old mother or father, they would say it's devoted to God. مثلا اگه یه شخصی یه پولی داشت که میتونست از اون پولش برای حمایت از پدر مادرش استفاده کنه، میتونست خیلی راحت بگه که من این پول رو وقف خدا کردم که به اونها نده. And if they said this, they weren't allowed to use this money
for their mother or father because it was devoted to God. و این سنت رو داشتن که اگر میگفتن این پول وقف خدا شده دیگه بعد اجازه نداشتن از این پول برای پدر مادرشون یا کار دیگه استفاده کنن. And Jesus is very angry in verse 6. عیسی حالا توی آیه 6 نشون میده که چقدر عصبانی از این چیز. در این صورت دیگر بر او واجب نیست این گونه پدر خود را گرامی دارد. این چنین شما برای حفظ سنت خیش کلام خدا را باطل می‌شمارید. He says, God gave you a law to honor your mother and father. بهشون داره میگه که خدا بهتون این قانون رو گفته و بهتون دستور داد که باید به پدر مادرتون احترام بذارید. But you're saying, we have tradition where we devote our money to God. ولی شما دارین بر خودتون میگین که ما این سنت رو داریم که یه چیزی رو به خدا وقف کنیم. And that's actually disobeying God's command, which could use the money to help their mother and father. میگین این سنت رو داریم که یه پولمون رو وقف خدا کنیم و در حقیقت این سنتتون برخلاف قوانین خداست و با انجام این کار از خدا نافرمانی میکنید، چون دارین میگین که این پولی هستش که به خدا وقف میشه و نمیتونن برای پدر مادرم استفاده کنن. Their tradition, which they had made up, پس اون سنتی که خود این آدم ها ساخته بودنش caused them to disobey God's command. باعث میشد که کاری کنن از قوانین خدا نافرمانی کنن. And the irony was, even if they devoted the money to God, they could still use it for themselves. حالا قسمت طعنه‌آمیزش اینجا بود که اگر یه پولی رو برای خدا وقف می‌کردن میتونستن برای خودشون از اون پول استفاده کنن. So their tradition helped them to use money for themselves, but not for their parents. پس یعنی این سنتی که ساخته بودن رو به وجود آورده بودن رو بهشون کمک میکرد که پولی که دارن رو برای خودشون استفاده کنن ولی برای پدر مادرشون استفاده نکنن. This was thoroughly evil. که مطمئنا این قانونی که گذاشته بودن و سنتشون واقعا شریرانه بود. And they're criticizing the disciples because they didn't wash their hands. و با وجود این سنت بدی که داشتن حالا دارن از شاگردای مسیح انتقاد میکنن که دستاشون رو تمیز نکردن. And Jesus tells them this in verses 7 to 9. توی آیات 7 تا 9 هم عیسی همین رو بهشون میگه. ای ریاکاران، اشعیا درباره شما چه خوب پیشگویی کرد. آنگاه که گفت این قوم با لبهای خود مرا حرمت می‌دارند اما دلشان از من دور است. آنان بیهوده مرا عبادت می‌کنند و تعلیمشان چیزی جز فرایض بشری نیست. He says to them, you're hypocrites. پس عیسی داره بهشون میگه که شما فریبکار هستید، شما ریاکار هستید. Isaiah talked about you. اشعیا در مورد شما گفته بود. He said they say they love God, but they don't really in their hearts. اشعیا گفته بودش که اینها میگن خدا رو دوست دارن، تو کلام میگن ولی قلباً واقعا دوستش ندارن. And then he says the parable. و بعد در ادامه این داستان عیسی میاد اون مثل رو براشون میگه. So verses 10 and 11. توی آیات 10 و 11. سپس آن جماعت را نزد خود فرا خواند و گفت گوش فرا دهید و بفهمید. نه آنچه به دهان آدمی داخل می شود او را نجس می سازد، بلکه آنچه از دهان او بیرون می آید آن است که آدمی را نجس می سازد. Now this parable doesn't seem to make sense. به نظر میرسه که این مثل اینجا معنا مفهومی نداره در رابطه با این چیزی که خوندیم. Jesus said if something's going into someone's mouth, that doesn't defile them. چون عیسی داره میگه که اون چیزی که وارد دهان یک شخصی میشه اون آدم رو ناپاک و نجس نمیکنه. So the disciples were thinking about food and thinking, but if you ate something bad or something unholy, then it would make you defiled. خب شاگردا به غذا فکر میکردن اگر چیزی بخورن که بده و نجسه اون شخص رو ناپاک میکنه. Like a Muslim would think if he ate something non-halal or something pork, he is defiled. مثلا مسلمونا که فکر میکنن اگر یه چیزی که حرام باشه بخورن، مثلا مثل گوشت خوک، با خوردنش باعث میشه که نجس بشن. The Jews had similar food laws. یهودیان دقیقاً همین قوانین مشابه در مرابطه با غذاها رو هم داشتن. But Jesus says, no, nothing going into your mouth defiles you. بلکه حالا اینجا عیسی بهشون میگه که اون چیزی رو که میخورین و وارد دهانتون میشه شما رو نجس نمیکنه. It's what comes out of your mouth that defiles you. بلکه اون چیزی که از دهانتون بیرون میاد شما رو نجس میکنه. And the disciples didn't understand. شاگرداشون اصلا نمیفهمیدن منظور حرف عیسی چیه. They were thinking, well, how can food come out of your mouth and how can that defile you? چون همش داشتن به غذا فکر میکردن دیگه و میگفتن که چطوری میتونه یه غذا از دهن من بیرون بیاد و منو نجس کنه. And that's why Peter says,
Explain what you mean. واسه همینه که آیه اولی که با هم خوندیم پتروس داشته از عیسی میپرسه که حرفی که زدی به چه معناست و تعریفش کن برامون. And so Jesus explains. واسه همین حالا عیسی در ادامه براشون حرفش رو توضیح میده که منظورش چیه. Verse 17. آیه 17 رو میخونیم. آیا نمیدانید که هرچه به دهان داخل میشود به شکم میرود و بعد دفع میشود. So he says, look, if something's going into the mouth, it will be eaten and then come out the other end. خب عیسی بهشون میگه که خودتون میدونید وقتی غذایی میخورید وارد شکمتون میشه و بعدش هم دفع میکنیدش. It doesn't do you any harm, it doesn't defile you. و ضرری بهتون نمیزنه، نجستون هم نمیکنه. Because in this parable, Jesus isn't thinking about physical things, he's thinking spiritually. چون تو این مثل در اصل عیسی در مورد یک غذای فیزیکی صحبت نمیکرده. چیزی که منظورش بوده یه چیز معنوی بوده. And he tells them what he means when he talks about things coming out of the mouth. و بعد بهشون میگه وقتی حرف از این که یه چیزی از دهان شما بیرون میاد منظورش از این حرف چیه. So verses 18 and 19. آیات 18 و 19 رو میخونیم. اما آنچه از دهان بیرون می آید از دل سرچشمه می گیرد و این است آنچه آدمی را نجس می سازد. زیرا از دل است که افکار پلید، قتل، زنا، بی‌عفتی، دزدی، شهادت دروغ و تهمت سرچشمه می گیرد. He's talking about what comes from inside us. پس عیسی داره اینجا در مورد چیزایی میگه که از درون ماها میتونه سرچشمه بگیره و بیرون بیاد. He says what comes out of the mouth are words. و داره میگه اون چیزی که از دهان بیرون میاد کلام ماست. And words come from the heart. و کلام ما هم از قلبمون نشأت میگیره. And he says, and the human heart is bad. و داره میگه که قلب انسان هم بده. Inside we're not good. We have this sin. ما از درون خوب نیستیم. گناه رو داریم در درون خودمون. This desire to do evil. و میل به کار بد انجام دادن رو در درون خودمون داریم. And all these bad things, theft, adultery, murder. و بعد تمام این چیزهای بدی هم که اینجا نام برده میگه که داریم، مثل دزدی، قتل، زنا. They all come from the heart. همه این چیزهای بد از قلبمون نشأت میگیره. So why does Jesus say this? چرا عیسی داره اینا رو میگه؟ The answer is in verse 20. جواب سوال تو آیه 20. این هاست که شخص را نجس میسازد، نه غذا خوردن با دستهای ناشسته. The Pharisees focused on everything outside. فریسی‌ها فقط به چیزایی که بیرون بود فکر می‌کردن. They focused on things like cleaning and all these ceremonial laws. فقط تمرکز می‌کردن رو چیزای مربوط به سنتشون، چیزایی که برای شستشو و پاک کردن بدنشون هست. We could say it's the equivalent of a Muslim who does all his ablutions before prayers. میشه مثل یک مسلمون که تمامی اون کارهای مربوط به غسل رو انجام میده که پاک بشه بتونه نماز بخونه. And keeps 5 prayers a day always. و فکر کنم مثلا 5 بار در روز میخواد دعا بخونه که باید 5 بار در روز این کارا رو انجام بده. And fasts perfectly during Ramadan. و بعد توی دوره رمضان هم کاملا روزه میگیره. But is full of wickedness, adultery, unkindness, cruelty. ولی یه شخصی پیدا میشه که همه این کارا رو میکنه ولی پر از شرارت، بدی و حتی زنا انجام میده. And acts very badly. و خیلی هم بد رفتار میکنه. That person should not be focusing on things like washings and prayers and fasting. یه چنین آدمی نباید به شستشو و تمیز کردن خودش و دعا کردن و روزه گرفتن تمرکز کنه. They should be focusing on trying to change their heart and character. بلکه باید کاری کنه که قلب خودش رو و شخصیت خودش رو تغییر بده. And that's what Jesus is saying to his disciples. عیسی هم اینجا داره به شاگرداش همین رو میگه. He's saying you've already got your heart in you. You've already got sin in you. داره بهشون میگه که شما قلب شریرتون رو دارید، یک قلبی که پر از گناهه. That defiles you enough. اینه که شما رو نجس میکنه. That makes you do bad things and say bad things and think bad things. همینه که باعث میشه شما کلام بد بگین، کار بد انجام بدید. Focus on that and changing your character. به قلبتون تمرکز کنید و کاری کنید که شخصیت خودتون رو تغییر بدید. Don't focus on what types of food you eat and whether you've washed your hands. فقط درگیر غذاها نباشید. به این توجه نکنید که چه غذایی بخورید یا دستتون رو شستشو کنید و تمیز کنید. Eating the right type of foods and washing your hands won't make you clean.
خوردن یه غذای مناسب یا دست شستن باعث تمیز شدن و پاک شدن شما نمیشه. Trying to change your heart, that will help make you clean. بلکه اگر خودتون رو تغییر بدین، این تغییره که باعث پاک شدن شما میشه. And Jesus' parables are often like this. مثلا که عیسی میگفتم اغلب همین مدلی بوده. As we've said, he says something which if you think about it purely physically doesn't make sense. همونطور که گفتیم عیسی چیزایی میگفته که اگر بخوایم به صورت فیزیکی بهش فکر کنیم معنا و مفهومی پیدا نمیکنه. The disciples thought about this physically and thought, well, how can food come out and food going in? مثل همین مثالی که الان خوندیم، شاگردها هم داشتن فیزیکی فکر میکردن به یه چیز فیزیکی، به غذا، که فکر میکردن که چطور میتونه غذا از دهان ما بیرون بیاد که ما رو ناپاک کنه. But Jesus explains exactly how he's thinking about this spiritually. ولی بعد عیسی ادامه میده و براشون توضیح میده که منظورش از این حرفی که زده چیه، فیزیکی نیست، بلکه داره در مورد یک چیز معنوی صحبت میکنه که از دهان ما بیرون میاد. And that's a good tip when reading parables. خب این هم یه کمک خیلی خوبیه که بهمون کمک میکنه چجوری وقتی مثل ها رو میخونیم چجوری بهش فکر کنیم. Look at what Jesus says and try and understand spiritually the message he's giving. نگاه کنیم ببینیم عیسی چی میگه و تلاش کنیم ببینیم که از نظر معنوی چه درسی میخواد به ما بده با این مسئله که گفته. And we see a perfect example of this in chapter 16. که خب یه مثال فوق‌العاده از همین چیزی که گفتیم توی باب 16 هم به چشم میخوره. Verses 5 and 6 of chapter 16. همین متی باب 16 آیات 5 و 6 رو میخونیم. چون به آن سوی دریا رفتند شاگردان فراموش کردند با خود نان بردارند. عیسی به ایشان گفت آگاه باشید و از خمیرمایه فریسیان و صدوقیان دوری کنید. So the disciples had forgotten some bread. خب شاگردا یادشون رفت با خودشون نون ببرن. Now Jesus says to them, he's teaching them. عیسی بهشون یه چیزی میگه و داره با این کاری بهشون یه چیزی یاد میده. He says, be careful and watch out for the yeast of the Pharisees and the Sadducees. بهشون میگه که حواستون باشه، آگاه باشین و از خمیرمایه فریسی ها و صدوقی ها دوری کنین. Yeast, of course, is that stuff which makes bread rise and be good. خب خمیرمایه چیزی هستش که به نون اضافه میشه و باعث میشه که نون ور بیاد و نون خوبی عمل بیاد. And Jesus says, be careful of the yeast of the Pharisees and Sadducees. حالا اینجا داره عیسی بهشون میگه که حواستون به خمیرمایه فریسی ها و صدوقی ها باشه. And the disciples hear yeast and just think physically. خب شاگردا کلمه خمیرمایه رو از عیسی میشنون و به همین خمیرمایه معمولی به صورت فیزیکی به اون فکر میکنن. Look at verse 7. آیه 7 رو ببینیم. پس ایشان در مورد خود بحث کرده و میگفتند با خود نان نیاورده ایم. So they say, well, we didn't bring any bread, and now he's talking about yeast. خب به خودشون میگن که ما داریم میگیم که نون نیاوردیم و عیسی هم داره در مورد خمیرمایه حرف میزنه. He must be saying when we make some new bread, don't use yeast from the Pharisees and Sadducees. پس احتمالاً منظور عیسی اینه که اگر وقتی خواستیم نونی درست کنیم از خمیرمایه اونها استفاده نکنیم و تو نونمون اضافه نکنیم. Why would Jesus care where they got their yeast from to make bread? چرا باید عیسی اصلا به خمیرمایه نون اهمیت بده که خمیرمایه از کجا میاد؟ And Jesus says this to them in verse 8. عیسی تو آیه 8 هم اینو براشون توضیح میده. عیسی این را دریافت و به ایشان گفت ای سست ایمانان، چرا درباره این که نان ندارید با هم بحث میکنید؟ He says, why are you talking about having no bread? Why is your faith so low? بهشون میگه چرا اینقدر ایمانتون ضعیفه؟ چرا اینقدر ایمانتون کمه و فقط به این فکر میکنید که نون ندارید؟ And so verses 9 to 11. حالا آیات 9 تا 11 رو میخونیم. آیا هنوز درک نمی کنید؟ آیا به یاد ندارید آن 5 نان و 5000 تن و چند سبد را که برگرفتید؟ یا آن 7 نان و 4000 تن و چند زنبیل را که برگرفتید؟ پس چرا درک نمی کنید که با شما درباره نان سخن نگفتم، بلکه گفتم که از خمیرمایه فریسیان و صدوقیان دوری کنید؟ He says, I'm clearly not talking to you about bread. بهشون داره میگه که مطمئنا در مورد نون باهاتون صحبت نمی کنم. Think about what I'm saying. I'm talking about the yeast. What could that mean? فکر کنید ببینید دارم بهتون چی میگم. دارم در مورد خمیرمایه صحبت میکنم. فکر کنید ببینید این خمیرمایه به چی میتونه اشاره کنه. And then they understand. و بعد شاگردا متوجه میشن. Verse 12. حالا آیه 12 رو میخونیم. آنگاه
درک کردند که به ایشان درباره تعلیم فریسیان و صدوقیان هشدار داده است، نه درباره خمیرمایه نان. So when they really thought about it, they understood, he's not talking about bread. پس وقتی واقعا تمرکز کردن و فکر کردن به حرفای عیسی، تازه فهمیدن که اصلا در مورد نون حرف نمیزده عیسی بهشون. They thought, what could he mean? What could yeast represent? با خودشون فکر کردن و میگفتن که منظور عیسی چی میتونه باشه؟ این خمیرمایه نشونه چی میتونه؟ نمادی از چی میتونه باشه؟ And in fact, it represented the Pharisees and Sadducees' teaching. و در حقیقت این خمیرمایه داشته به تعالیم فریسی و صدوقی اشاره میکرده. Because yeast gets into bread and has an effect on all of it. چون خمیرمایه چیزیه که به نون اضافه میشه و بر کل نون تاثیر میذاره. And Jesus says that's what their teaching does. It gets into you and it affects every part of you. و عیسی داره همینو میگه تعالیم اونها به شما نفوذ میکنه و به کل شماها و به همه جای به تمام زندگیتون تاثیر میذاره. Now if their teaching was good, that would be good. خب اگر تعالیمشون خوب بود که مشکلی نداشت. Because it would be good getting in and affecting all of them. چون خوب بود که تعلیمی درست باشه و بر اونها هم تاثیر بذاره. But it was bad teaching. ولی تعلیمشون بد بود. The sort of teaching we talked about earlier in the talk. تعالیمی که توی همین اوایل همین ویدیو در موردش صحبت کردیم. About focusing on external things and not changing their character. در مورد اینکه تمرکز می‌کردن به چیزای اضافی، چیزایی که اصلا تأثیری به تغییر دادن شخصیتشون نداشته. And so again we can see when we come across a parable we have to think about it. پس بازم اینجا متوجه میشیم که وقتی میرسیم به یه مثل باید با دقت بهش فکر کنیم. Jesus used the word yeast instead of just saying the teaching. عیسی اومده به جای اینکه کلمه تعلیم رو تو حرفش بگه، از کلمه خمیرمایه بهش استفاده میکنه. Because when they finally understood, he wanted them to understand how powerful teaching is. چون میخواسته بهشون نشون بده که وقتی در نهایت که میفهمیدن حرف عیسی به چه معناست، میخواسته بهشون نشون بده که چقدر این تعلیم قدرتمند و تأثیر داره براشون. And how they must avoid bad teaching and go for good teaching. و میخواسته اینجوری بهشون ثابت کنه که تعلیم بد چقدر بده و باید ازش اجتناب کنن و به سمت تعلیم خوب بیان که تعلیم خوب براشون تأثیر بذاره. And that's why parables are so good. واسه همینه که مثل‌ها واقعا خوب هستن. They're said in a way that you can't understand them necessarily straight away. چون یه جورایی به ما گفته شده این مثل‌ها که بلافاصله درکشون نمی‌کنیم. You have to think about them and try and work out what they're saying. و مجبوریم که بهشون فکر کنیم، تلاش کنیم بفهمیم که داره بهمون چی میگه. But once you do understand them, they're much more powerful because they stay with you. و وقتی که تلاش کردیم و درک کردیم یک مسئله رو، اون موقع است که تأثیر بیشتری رومون میذاره و دیگه با همون میمونه و دیگه فراموشش نمی‌کنیم. And the disciples would never forget this idea of bad teaching being something which gets in and affects everything. و اگر اینطوری به ما گفته بشه که تعلیم بد میتونه مثل خمیرمایه چنین تأثیر رو ما بذاره و تو کل ما پخش بشه و اینجوری دیگه هیچ وقت این تعلیم رو فراموش نمی‌کردن و واقعا روشون تأثیر میذاشت. So let's us take the lessons from these two parables. پس حالا بیاین ما از این دوتا مسئله که خوندیم درس بگیریم و یاد بگیریم ازشون. Let's make sure in our discipleship we're focused on our heart. بیاین حواسمون رو جمع کنیم و مطمئن بشیم که تو مسیر شاگردی خودمون رو قلبمون تمرکز میکنیم. We're focused on trying to change our heart and our character. و تلاش کنیم که حواسمون به قلبمون باشه و کاری کنیم که شخصیتمون رو و قلبمون رو تغییر بده. That's our main focus. این اصلی ترین تمرکز و اصلی ترین هدفمون باید باشه. And also, let's make sure we avoid bad teaching. و همینطور باید حواسمون باشه که از تعالیم بد خودداری کنیم. When we hear people teaching, let's listen carefully and work out if it's good like the Bible or bad. وقتی میبینیم یکی داره بهمون یه چیزی یاد میده، بیاین با دقت بهش گوش بدیم، ببینیم که آیا تعلیمش خوبه و مطابق با چیزیه که کتاب مقدس میگه یا نه، یه تعلیم بده. Because if we listen to bad teaching, it can get in and affect all of us. چون اگر به تعالیم بد گوش بدیم، میتونه تمام وجودمون رو در بر بگیره و میتونه در ما اثر بدی بگذاره.
And that's why Jesus says, be careful, be careful. واسه همینه که عیسی اینجا بهشون میگه حواستون باشه، آگاه باشید. So whenever we're being taught something, let's always make sure it agrees with God's word. پس هر دفعه اگر هر دفعه که کسی یه چیزی بهمون یاد میده، ببین حواسمون باشه که آیا اون تعلیم مطابق با کلام خدا هست یا نه. And make sure it agrees with how Jesus says we should live. و موافق با اون چیزی که عیسی به ما میگه که چطور باید زندگی کنیم باشه. And that's the lesson of these two short parables. پس این درسیه که از این دوتا مثل کوتاه میتونیم بگیریم. Thank you very much. ممنونیم که تماشا کردید.